سلام دوستان عزیز، در خدمت شما هستم امروز با موضوع چجوری اولین سیگار برگمون رو بکشیم. اول از همه بگم که این ویدیو به این معنی نیستش که سیگار برگ کشیدن برای اولین بار فیل هوا کردن هست، کار شاقی هست، شما باید به فن و هنر خاصی آراسته باشید. نه، به هیچ وجه به این معنی نیست، بلکه فقط انتقال تجربیات هست و یک سری نکات ریز اولیه. وگرنه هر کسی میتونه سیگار برگ برای اولین بار بکشه، پیپ برای اولین بار بکشه و نیاز به هیچ لیسانس و مدرک خاصی نداره. اول باید یک سیگار برگ درست بخریم. بریم ببینیم که چه سیگار برگ هایی رو نباید بخریم. یک، سیگاریلوها که در واقع سیگار برگ های سایز خیلی کوچیک هستن. دو، سیگار برگ های ماشینی که به هیچ وجه طعم و مزه سیگار برگ های دستساز رو ندارن. سه، سیگار برگ های طعمدار شده، چه ماشینی و چه دستساز. و چهار، سیگار برگ های دستساز خیلی بزرگ با سایزهای عجیب غریب مثل 100x10، 80x10 و سایزهایی که اصلا هیچ وقت به دردی کشیدن نمیخورن. و نکته آخر، سیگار برگ های کوبایی از فروشگاه های غیر معتبر، چون سیگار برگ های کوبایی بازار سیگارهای تقلبیشون تو تمام دنیا خیلی گرم هست و خیلی زیاد هستن. حتی آدم های خیلی با تجربه میرن و سیگار برگ های تقلبی رو به جای اصلی میخرن. بنابراین برای اولین بار اگر مغازه معتبری نزدیک شما نیست که سیگار برگ کوبایی بفروشه، از خرید سیگار برگ کوبایی جدا خودداری کنید. نکته شماره دو، میزان نیکوتین سیگار هستش که باید خیلی بهش توجه کنیم. اگه بدن شما به نیکوتین عادت نداره، یک سیگار مایلد انتخاب کنید، یعنی با نیکوتین کم، با سایز روبوستو یا کوچیکتر، شاید اگه کوچیکتر باشه بهتر باشه. به صورت میانگین یه سیگار مایلد سایز روبوستو یک چیزی حدود 15-16 گرم تنباکو توش هست و یک چیزی حدود 30 تا 40 میلی گرم هم نیکوتین داره. اگه بدنتون به نیکوتین عادت داره، میتونید سیگار برگ مدیوم انتخاب کنید. و اگر که شما میتونید یه قلیون با تنباکوی سنتی مثل خانسار، مثل برازجون رو بکشید و اصلا تکون نمیخورید، اون موقع هستش که میتونید یه سیگار فول انتخاب کنید. توجه داشته باشید که یه سیگار برگ فول با سایز روبوستو میتونه تا 400 یا 450 میلی گرم نیکوتین داشته باشه. نکته شماره سه، بریدن سر سیگار هستش. احتمالا اگه برای اولین بار دارید سیگار برگ میکشید، کاتر ندارید و مجبورید که با یه وسیله دیگه ای سر سیگار رو ببرید. به هیچ وجه از تیغ‌های صنعتی مثل تیغ‌های موکتبری استفاده نکنید، چون یک روغن خاصی روی این تیغ‌ها میزنن و میتونه سیگار شما رو به راحتی خراب بکنه. من برای اولین بار امروز میخوام از این چاقوهای دندونه دار استفاده کنم که برای برش نون استفاده میشه. معمولا تو اکثر خونه ها از این چاقوها پیدا میشه. با احتیاط خیلی یک مقدار خیلی کمی از سر سیگار رو سعی میکنم که با این ببرم و با هم میبینیم که آیا این روش کاربردی هستش یا کاربردی نیستش. همینجوری که به آرومی میبرم، سیگار رو هم به آرومی میچرخونم. خب، کپش رو من برداشتم. البته خب خیلی برش تمیزی اینجا زده نشد. خاکستر تیکه های تنباکو اینجا هستن. شما این تیکه های تنباکو رو میتونید با زدن به دستتون از سر سیگار جدا کنید که توی دهنتون نیاد. کامدهیش هم من امتحان کنم ببینم که حالا خوب بریده شده یا نه. کاملا قابل استفاده است و هیچ مشکلی نداره. تو بدترین شرایط اگه چاقو نداشتید،
میتونید به روش این حاج آقا از دندونتون استفاده کنید و خیلی آروم سر سیگار رو بردارید. نکته چهارم، حالا وقتشه که سیگارتون رو روشن کنید. قبل از اینکه سیگار رو روشن کنید یه نکته رو بهتون بگم. کشیدن سیگار برگ با شکم خالی اصلا کار خوشایندی نیست و به جایی که حال شما رو خوش کنه احتمالاً حال شما رو ناخوش میکنه. پس حتما قبل از روشن کردن مطمئن باشید که شکمتون خالی نباشه، یا اگه شکمتون خالیه همراه با سیگارتون حتما یک چیزی میل کنید. یه خرمایی، یه تیکه شیرینی، یه تیکه میوه یا هر چیز دیگه ای که دوست دارید. خب میرسیم به روشن کردن سیگار. فندک احتمالاً همه جا پیدا میشه، ولی نکته‌ای که باید توجه داشته باشید اینه که به هیچ وجه از فندک‌های بنزینی مثل زیپو استفاده نکنید، چون میتونه طعم و مزه سیگار شما رو به راحتی خراب بکنه. اگه خواستین از کبریت استفاده بکنید که البته یک مقداری مشکل هست، چون این کبریت هایی که معمولا تو خونه ها پیدا میشه کبریت های سایز کوچیک هست. باید صبر کنید اول گوگردش بسوزه، چون گوگرد هم میتونه طعم و مزه سیگار رو خراب کنه و به غیر از اون چیز سالمی هم نیست که شما باهاش سیگارتون رو روشن کنید. بعد صبر کنید گوگردتون بسوزه، بعد دیگه از اون چوب تهش خیلی نمیمونه که به شما فرصت بده که سیگارتون رو روشن کنید. خلاصه یک 7 10 تایی شما باید کبریت روشن کنید، ولی به هر حال میشه. حالا چه از کبریت استفاده کردید، چه از فندک معمولی، چه از این فندک های اتمی، فقط توجه داشته باشید که تمام سطح زیرین سیگار رو یک دست بتونید روشن کنید که سیگارتون کج نسوزه. بعد از اینکه روشن کردید یه فوت کوچیک هم سر سیگار بکنید. وقتی که فوت کردید به سر سیگار هم نگاه کنید، در واقع به ته سیگار، ببخشید، به ته سیگار یک فوت بکنید، ته سیگار رو هم نگاه کنید. تمام سطحش باید قرمز بشه. این نشون میده که تمام تنباکوها روشن شدن. هر جایی که قرمز نشده بود رو دوباره یک فندک سری بگیرید و روشنش کنید. خب بعد از اینکه روشنش کردید، اولین نکته‌ای که باید در نظر بگیرید اینه که دودش رو ما تو نمیدیم و به اصطلاح چستودش میکنیم. بعد عجله تو کشیدن این سیگار ما نداریم. یه سیگار برگ با سایز روبوستو حداقل 1 ساعت بعد تو دست شما روشن بمونه. مثل سیگارت یا مثل قلیون تون بهش پک نمیزنیم. مثل قلیون پکای خیلی عمیق و قوی بهش نمیزنیم، بلکه یه سری پک معمولی هر چند دقیقه یه بار یکی دوتا پک بهش میزنیم و سعی میکنیم در آرامش سیگار برگمون رو بکشیم. نکته ششم، خاکستر سیگار برگ رو مثل سیگارت هی تون اینجوری به هی ضربه نمیزنیم که بتکونیمش. تو طول مدت 1 ساعت که سیگار برگ میکشیم شاید حد اکثر 3 یا 4 مرتبه نیاز باشه که این خاکستر رو ما از سیگار جدا کنیم. کاری که باید بکنیم اینه که سیگار رو به آرومی روی زیر سیگاری بذاریم و بچرخونیم. خاکستر به راحتی ازش جدا میشه. نکته هفتم، نوشیدنی هستش که میخواین همراه سیگار برگ بنوشید و ازش لذت ببرید. به صورت سنتی توی کوبا از قهوه استفاده میکنن. کوبایی دوست دارن با سیگار برگشون قهوه بخورن و شما هم من پیشنهاد میکنم بهتون که برای بار اول اصرار نکنید که با یک نوشیدنی الکلی سنگین مثل ویسکی، ودکا یا عرق سگی این کار رو بکنید، بلکه بهترین گزینه برای بار اول یا شاید برای خیلی از مواقع یک چایی یا یک قهوه خونگی هستش.
نکته هشتم، اگر به هر علتی دیدید که سیگار برگتون یک نواخت نمیسوزه، اون قسمت هایی که جا مونده از رپر و نسوخته رو خودتون با فندک اصلاح کنید و سوختنش رو یک نواخت کنید. نکته نهم، هر کجا احساس کردید که نیکوتین دیگه شما رو گرفته، اصرار نکنید که سیگارتون رو تا ته بکشید. بگید پولش رو دادم حیفه، بذار تا ته بکشمش، پولم حروم میشه. سیگارتون رو از یک مقداری پایینتر ببرید و ادامش رو دفعه بعد بکشید، چون اگه بکشیدن اصرار کنید مسلما حال شما رو بد میکنه و اصلا تجربه خوشایندی نخواهد. نکته دهم، سعی کنید که از کشیدن سیگار برگ تو خونه خودداری کنید، به خاطر که بوی تندی داره. بوش میتونه روی وسایل پارچه‌ای مثل مبل پارچه‌ای یا هر چیز دیگه‌ای بشینه و فضای خونه رو بدبو بکنه و همسر شما، پدر مادر شما یا همخونه شما ممکنه که از اون بو خوشش نیاد و ناراحت بشه. بنابراین سعی کنید که تو فضای بیرونی سیگار برگتون رو بکشید، یا حد اکثر اگر که امکانش نیست یک اتاقی داشته باشید که پنجره داشته باشه، تهویه هوای خوبی داشته باشه تا تمام فضای مشترک خونه بوی سیگار برگ رو به خودش نگیره. دوستان توجه داشته باشید که سیگارهای برگ طعم‌های مختلفی رو میتونه به شما بده، مثل طعم چرم، طعم فلفلی، طعم خامه، طعم لیمو و طعم چوبی و بقیه طعم‌ها. ولی کاملا طبیعیه که شما برای دفعه اول و شاید برای 7-8-10 بار اول متوجه هیچ طعمی نشید، یا بعد از چند دفعه فقط یکی از طعم‌ها رو بتونید متوجه بشید. این طبیعیه. طعم‌ها رو شما کم کم و به مرور زمان زبونتون عادت میکنه به این طعم‌ها و متوجه این طعم‌ها میشید. خب اگه تونستید به انتهای سیگار برسید، ممکنه کشیدن انتهاش یه مقدار براتون سخت باشه. یه راه حلی که هست اینه که اگر پیپ دارید، سیگار برگ رو میذارید داخل پیپتون به همین راحتی و میکشید. امیدوارم از این ویدیو خوشتون اومده باشه. تا ویدیویی بعدی، خدا نگهدار.